السلام علیکم تماشابینان عزیز گرامی. برنامه 60 دقیقه است و من با شما شوکت محمد هستم. یکایک شما را در این برنامه میزبانی میکنم و باز هم خوش آمدید میگویم. امروز موضوع ما موضوع خیلی مهم است و برای هر یک فرد تاجیکستان موضوع ضروری است و باید هر یک فرد تاجیکستان بداند که عامل‌های رو به تندی آوردن جوانان، رو به تندگرایی آوردن جوانان چی است؟ عامل‌های رو به تروریسم آوردن جوانان چی است؟ باید هر یک فرد ملت بداند و راهی این رو به تندگرایی آوردن جوانان عموما کشور قابل مهنت، کشور قابل کاری اهالی کشور باید تحلیل کرده شود، سنجیده شود، دانسته شود و پیش روی آن گرفته شود. انا برای همین هم امروز در همین باره صحبت خواهیم کرد تماشابینان عزیز و برای اینکه ما در این باره جالبتر و موضوعی صحبت کردگی باشیم به این برنامه دو نفر از کارشناسان را دعوت کردیم و طولی 60 دقیقه با آنها صحبت خواهیم کرد و امید دارم که مفید خواهد بود. دوستان اینجا استاد حلیم شیرزمانov معاون رئیس پیمان ملی تاجیکستان، سیاستمدار و باباجان قایمیزاد روانشناس و نفری که در این باره گفتنی های خودشان را دارند و این دو مهمان ما امروز نه یگان نفری ما سوال دهنده جواب دهنده هستیم، هر همان فکری اندیشه نظرهای خودمون رو میگیم در همین باره و با همین دو مهمان طوری 60 دقیقه صحبت خواهیم کرد. هر دوتان را به برنامه خوش آمدید میگم. تشکر زیاد از دعوتتان و درود و سلام خود را به همه تماشاگران و اشتراکداران این صحبت میرسانم. سلام زنده باشید. تشکر زیاد. سلامت باشید شوکت جان. من سلام عرض میکنم خدمت شما و اکای علیم و تمامی بینندگان محترم. سلامت باشید. صحبتی مفید داشته باشیم در این برنامه. بله. حالا همینجا با یک وقتی در ترکیه بودیم یک دوستمون اکی بابا جان هم میشناسن، فرزندشان بی‌نهایت شوخ بود. یعنی همین بی‌نهایت شوخ بود. او دوستی ما مثلا به شوخی های فرزندش حق میداد که واقعا همین خیلی شوخ باشد، نه فقط اون بالای شوخیش، باز او حق داشت که همین خیلی شوخ باشد. و وقتی پرسیده میشد که چرا به همه این حق میدهی حتی با خود سر به سر میشود، میگفت که باید کودک کودکیش رو بکند. یعنی کودک همین کودکی های خودش رو باید بکند. اگر کودک در کودکیش شوخی نکرد، در کودکیش بازی نکرد، همون انرژی های داخلی خودش رو کودک صرف نکرد، این کودک تا مردنش کودک میمونه. 80 ساله شود کودک میموند، میخواد که بازی کند و میخواد که در همین 80 سالگیش همین داخلی همین قوه‌های داخلیش هم صرف کند و اندیشه‌رانیش هم و فکر اندیشه‌هایش هم مثل همین کودک میمونه. و واقعا همون فرزند همین دوستمو که امروز من با همراهش بودم، یک فرزند حلیم، خاکسار، بی‌نهایت اهل فهم، با آداب، با تمکین و همه صفات‌های انسانی رو علاقه دارد. از او نفری که مثلا 8 سال پیش بود یگان نام و نشانه باقی نمانده است. یگان از شوخی‌هایش، از همون سر به سر شدن‌هایش یگان چیز باقی نمانده است. یک با تمکین، با یک با صلابت همین شخص شده.
حالا که به یک شخصیت تبدیل می‌افتد گفتم ممکن است. برای همین فکر من چی است؟ پیش از همه عامل‌های رو به تندگرایی آوردن جوانان تاجیک این است که انا همون جایی انرژی های داخلی خودشان را صرف میکردگی وجود ندارد. همون انرژی وجود دارد، با یک طور احسان، یعنی بر رهبری گرفته شده، زیر نظارت گرفته شده، اون انرژی باید خارج شود، به او شانس داده شدگی نیست. در همین کشورهای اروپا فکر من این است که در همین کشورهای اروپا برای چی به میتینگ و تظاهرات و پیکت و مثلا گریم به این نورضاییت ها پیشی دولت رفتن و رسانه ها، شبکه های اجتماعی، همه این آزاد هستند. برای چی آزاد هستند؟ توسط همین ها یک انسان همون انرژی های داخلی و اگریسیو در وجود داشته صرف میکند، بیرون میکند، یک قدم آرام میشد و یعنی چیزهایی که یعنی فریادی که در داخل خلق هست او را خاموش میکنند، یعنی میبرد میرساند به جایی که باید رسانده شود برآورده میرساند. او قبول میشود نمیشود، عملی میشود نمیشود یک چیزی دیگر است، لیکن او همون دردی که یک نفر دارد او دردش گفته میشود، یعنی همون صدا برآورده میشود. در ما باشد همون صدا یعنی سرکوب می شود، در ما باشد چیزهای داخلی، درد و علمهای داخلی انسان ها سرکوب می شوند، حتی به زبان آوردنش منع است، حتی گفتنش منع است، حتی به همسایه درد دل کردن مردم خدا چی دارد، به همسایش نمیتواند درد دل کند، از همون نارضایت هایی که در قلبش پیدا شده است نمیتواند حتی به همسایش درد دل کند، میترسد که این همسایه هم مثلا مبادا یک خبرکش باشد یا به یک نفر دیگر باید حالت هم بیزیب میشه. تو این حد ما رفته رسیدیم، تو این حد بوغی هستیم و البته همین یک جای رفته خالی میشه و میوه ان همین بوغی کردن ها، میوه همین بوغی کردن ها، میوه همین سرکوب کردن ها ان همین تروریسم است. یعنی یک سیاست نادرست، یک سیاست خطا وقتی در اویله گرفته می شود، کودک مثل گریم سرکشیش سرکوب کرده می شود، مثل گریم شوخی هایش سرکوب کرده می شود و عموما چند با بازی کم انرژی صرف می شود، بازی کردنش در کار با بازی جلب نمی شود مثلا گریم و مثل یک چیز در خونه و در جمعیت هم همین چیزها وقتی که سرکوب می شود این جمعیت تروریست زا، یعنی تولدگاهی تروریست می شود به اندیشه من. حالا همین قدر مقدمه گفتن میخواستم، حالا فکر شما رو میخوام گوش کنم. که علیم بفرمایید. خب در اینجا البته که شاید بعضی با ما راضی نباشن، بعضی برادرها بعضی خواهرها با ما راضی نباشن که تاجیک‌ها افراطی شدند یا افراطگرایی در تاجیکستان افزایش یافته است، شاید با ما راضی نشد. و ثانیاً من میخواستم باز این سوال رو کنم که آیا ما در قیاس با دیگر کشورها خیلی فرق میشویم یا در اما قاعده عمومی بشری گنجیده؟ یعنی مثال میارم، در ایالات متحده امریکا هر سر چند وقت یا جوان در مکتب تیر خالی میکند یا در دانشگاه تیر خالی میکند و باور اونجا او نه به افراطگرایی دینی متهم می شود نه به یک چیز دیگر. این یک واقعیت جامعه است. در قیاس با امریکا اگر گیریم کشورهای اروپا، در اینجا به مراتب مردم خشونت خیلی کمتر است، به مراتب کمتر است و حاضر در برنامه ما برادرمون روانشناس هستند، شاید
از نقطه نظر روانشناسی به این بودن. یعنی ببینید در جامعه که در اون خشونت یک فرهنگ شده است، یعنی خشونت فرهنگ میگن، فرهنگ شاید در زبان فارسی کمی بتابد که در اینجا ناجا آمدم این واژه، ولی کولت به زبان اروپایی میگن کولت قوا، کولت خشونت. من ترجمه کردم فرهنگ خشونت. در آنجا اگر بالا است، در آنجا البته که چنین پدیده ها بیشتر می شوند. و آیا این را می شود گفت که یک ملت یا یک مردم به فرق از دیگر ملت ها یا مردم ها خشونتگراتر است، افراطگراتر است. و اگر امریکا رو در امریکا تصور کنید که همون امریکایی ها امریکایی نمی بودند و فرض کرده عرب مسلمان می بودند، یا ایرانی مسلمان می بودند، یا تاجیک مسلمان می بودند. و هر سر چند وقت تیرخالی کنی در مکتب و دانشگاه و در کوچه و در هر جای صورت می گیرد و چندین مردم مورد قتل قرار می گیرد. و شاید هم در این مورد همان تیرخالی می کردگی یک شعورهای پرتوید که او را می شود به افراطگرایی دینی متهم کرد. اگر باور کردیم که همین چیز تروریستی، یعنی عمل تروریستی رو در کروکوس سیتی واقعا تاجیک ها انجام داده باشند، آیا همون تاجیک هایی که اگر هم اونا انجام داده باشند از همون امریکایی خواننده ای که به سوی هم سبقای خود تیر خالی کرد چی فرق داره؟ برای همین این یک موردی بحث است. من میخواستم در اینجا در علاوه به اونه که در به باور من این عمومیت در برای تمام اولاد بشر است و در کشورهایی که در آنجا سیاست درست‌تر پیش گرفته شده است، خیلی که حضرت شوکت جان گفتن، مثال در سوئیسرا گیریم، در شویسریا گیریم، در آلمان گیریم، حتی در لهستان گیریم، آن مقدار خشونت نیست که در امریکا است یا در روسیه است یا در تاجیکستان است یا در افغانستان. و این رو باید بهاگذاری به این باز همین چیز همین چی بگویم برداشت غلط دنیا، حتی عالم اسلام برداشت غلط دارن که سبب این افراطگرایی یک باور دینی یا باور عقیده دینی باشد که آزر مثال آوردم که در امریکا این عقیده دینی باعث این خشونت ها نیست. و ببینید علاوه بر آنه که تمام اولاد بشر حاضر که من گفتم در اینجا آسیب پذیر است، وطن گم کرده به مانند تاجیک آسیب پذیرتر می شود. وطن گم کرده من چرا در نظر دارم؟ وطن آن نیست که آن مکان جغرافی نیست که در آن انسان تولد شده است و او وطن است. نه، این یکی از تعریف های وطن است که در مکان جغرافی کسی تولد شد و به وای رسید. لیکن وطن اگر من و شما حاضر به عقید نگاه کنیم شاید از همه بهتر بدانیم که وطن چی است. وطن یعنی این امکان پیدا کردن جایگاه اجتماعی برای انسان است که این خیلی مهم است برای هر یک انسان. ببینید
مثال این وابسته نیست از سطح دانش، سطح تحصیل یافتگی انسان پروفسور باشد، دکتر باشد یا یک دهقان باشد. اگر به خاطر بیاریم کودکی خود را در دهات ما، آدمای صاحب اعتبار نه همه، نه حتمی است که یگان پروفسور بود یا یگان بگیریم پروکورور بود یا یگان کارمند انداز بود یا یگان چیز بود قاچاقبر بود که امروز است. یعنی در صاحب اعتبار بودن، مقام اجتماعی داشتن یک انسان از دانش، از اشغال کردن وظیفه معینی وابسته نبود. یک دهقان، یک خب راننده، یک دوریدگر، یک آهنگر، یک خب چیلانگر در دهه صاحب اعتبار بود و مقام معین اجتماعی را اشغال میکرد و این مقام اجتماعی هست که این است وطن. یعنی آدم که یاد از وطن میکند، یاد از آن میکند که در پیشت یک شاگردت میآید ماشینش رو من میکند، تو رو سوار شدن تکلیف میکند، یک همسایه، یک نمیدونم چی، همه یعنی وطن است که انسان رو وابسته به امان مقام اشغال کرده یا وظیفه اشغال کرده در ساختار دولتی باشد یا در دیگر جا، او یک صاحب یک مقام در بین همسایه حال خویشتبار است و همین است وطن. و متاسفانه تاجیک امروز به وطن شده است. تمام تاجیک‌ها، نه فقط اون تاجیک‌هایی که مجبور به مهاجرت کردن، نه، همه تاجیکانی که در داخلند، اکثر این تاجیک‌ها مهاجرت داخلی کردن، یعنی به درون خود رفتن و به آنها اجازه داده نمی شود که آنها مقام اجتماعی یعنی اتوریته در جامعه پیدا کنند. و همه آنهایی که یک کمی اتوریته میگیم یعنی مقام اعتبار در جامعه پیدا کردن، یا کشته شدن یا زندان بودن. یعنی به نظر شما همون گرویدن به تروریسم این جستجوی مقام خویش است؟ نه، ببینید، اگر انسان وطنش رو گم کرد، یعنی این یکی از سبب‌های دیگر آسیب پذیر بودن این مردم است. یعنی اون نفری که در نزد یک جوان اعتبار داشت، او یا در زندان است یا زیر خاک است. اون نفری که در روسیه خودش با مهنت حلال خود، با خدمت حلال خود به همون مردم اعتبار پیدا کرد و اتوریته شد، او برای مقامات خلل میرساند و او را یا برکنار کردند از اون مقامش، یا مجبور کردند او چاپلوس حکومت شود، یا خود او را هم زندان بردن. یک تعداد بزرگی همین چنین آدمان برومند و صاحب اعتبار شهروند تاجیکستان را از روسیه برده به تاجیکستان و زندان ها بردن. و همه این یعنی همون یکی از بزرگترین اقلیت های ملی در روسیه این تاجیک ها هستند و این تاجیک ها در روسیه صاحب ندارند. اون صاحبایی که اینا برای خود پیدا کردن، اون اتوریته هایی که اینا برای خود پیدا کردن، این اتوریته ها به دولت نفاریدن، نه به دولت روسیه فاریدن، نه به دولت تاجیکستان فاریدن. و این به صاحبی که شهروندان تاجیکستان دارند، یگان شهروند دیگر کشورها ندارند. برای همین یکی از سبب‌های دیگر ما
واقعا از روز به سر قدرت آمدن رحمانوف مردم تاجیکستان تاجیکا وطن گم کرده، آنی که مجبور به گریز شده است قتل عام در تاجیکستان یک گروه و اینها باور کنید امان یک موج اولی مهاجرانی که در سال 90 ابتدای سالهای 90 از تاجیکستان گریختن به روسیه، اونها در مدت 20 سال تا بیشتر سال اونها به گفت روسا بالای جامدان ششته بودند. اونها باور نداشتند که اونها بر نمیگردند، اونها آماده برگشتن همیشه بودند. اکثر اونها را که من میشناسم طول 20-25 سال تلاش هم نکردن که شهروندی روسیه را به دست بیارند. بعد از تماما ناامید شدن اکثر اونها همین سالهای آخر برای شهروندی تلاش کردن که شهروندیت رو گیرن. حتی امروز من زیاد شناسار دارم که از همان سالهای 90 گریختن و همیشه به امید برگشتن بودند، برگشتن با شرفانه. آنها ببینید آنها قشر جامعه بودند که یعنی الیت میگن، یعنی امکان داشت الیتای همین ملت شوند. آنها صاحب معلومات بودند، صاحب تخصص بودند و آنها باید اینک از دانشگاه خارج شده، یعنی صاحب دیپلم شده، باید به جامعه میریختن، ولی آنها مجبور به گریز شدن و همه اونها اکثریت کل اونها در برابر دیگر شهروندان کوچروب شدن. بله. یعنی الیت امکان داده نشد که آنها خودشان رو بسازند. برای آنها امکان نشد خود را بسازند. تا 10 سال 20 سال تا شرطنامه صلح امضا شد و کمی امید پیدا شد که در داخل میبخشد، من نمیخوام یگان تخصص رو تحقیر کنم، در داخل پادبان ها صاحب سیوی شدن و اینها دیگر جا پیدا نکردن در وطن. و باز زیاد یعنی اگر حساب کنیم یک آسیب پذیری دیگری همین مردم برای ایدئولوژی های افراطی، یعنی برای ترغیبات افراطگرایی، حتی ترغیبات جنگ، یعنی ترغیبات زرخریدی برای جنگ بیگانه در اوکراین باشد یا در سوریه باشد، در حیات وی که بود پریگوژین چی داشت در حیات همون باشد. یعنی آسیب پذیری ایدئولوژی مردم ما باز در کجا است؟ ببینید ممنوع بودن داشتن نظری انتقادی نسبت واقعهای اجتماعی، واقعهای تاریخی، یعنی از مکتب شروع کرده تا اشغال وظیفه در حکومت حق نداری که فکر فرق کننده خود را آیدی اجتماعی، یعنی واقعهای اجتماعی، مناسبت های اجتماعی داشته باشی. حالا به همین مسئله هم برمیگردیم، به همین مسئله گفته شده که تو برمیگردیم. یعنی از کرسی مکتب سر کرده شهروند تاجیکستان حق ندارد فکر فرق کننده خود را داشته باشد و این آخر به تنزل عقلی، فرهنگی و اخلاقی آورده میشه. حتما یگان چیز دیگر نیست، یگان راه دیگر نیست. بله. خب زیاد شدم، میبخشید. نه هیچ چیز زیاد نشده است، هیچ چیز زیاد نشده است.
به ترتیب خودش برود خوبتر است. هیچ چیز یاد نشده. حالا تشریح ایوه توجه امکان ده کنی اکی بابا جان شاید بابا جان میخوام هر رنگه بشود. از هر رنگه نگاه بشود. یک رنگ نداره. روانشناسی به همین گفته‌های بنده نیز باوده. بله. درست است. راستی نکته های جالب صدا داد از زبان شما کردیم، مخصوصا همینه که نکته که در آخر اشاره کردید برای مردم ما از مکتب، همین نکته است که من واقعا هم خیلی در این باره صحبت میکنم، با بعضی دوستانم مطرح میکنم. مکتب های تاجیکستان در واقع طلبه یا همون خواننده رو یک طرز بار نمیارن که در او یک تفکر انتقادی شکل بگیرد، بلکه طلبه رو تنها مرید و مطیع میسازن. زیرا در مکتب های ما عادت همین است که طلبه باید گوش کند و قبول کند، بپذیرد. هرگز در مکتب های ما با یک طلبه آموخته نمی شود که هیچ چیزی، هیچ مسئله را او نباید بدون دلیل قبول کند و نمیگذارد که حتی یک بار هم یک طلبه نظری خودش رو داشته باشد. او باید همون نظری رو بپذیرد که معلم او میگوید. حتی در دانشگاه های ما متاسفانه همین شکل تدریس تو هنوز ادامه دارد با کمال تاسف و این قاتل تفکر انتقادی است این روش. و در کشورهای دیگر باشد این نوع تفکر انتقادی از مکتب و دانشگاه شکل داده می شود. در مکتب و دانشگاه شکل می گیرد تفکر انتقادی و همین است که وقتی که یک جوان تاجیک از مکتب رو تمام میکند و به روسیه می رود، او عادت کرده است که با او هر کسی هر چیزی گفت بپذیرد و همین است که وقتی یک نفر می آید با او یک ایده یک کاری رو می دهد، یک تبلیغی یک گروه خاصی رو میکند و یک عملی رو با او پیشنهاد میکند، او دیگر قدرت تحلیل ندارد، تفکر انتقادی ندارد. به همین خاطر طبق همون گذشته ها وقتی اگر شما دقت کرده باشید بیشتر مردم ما برای چی؟ بیشتر جوانای ما به همین گروه های مثلا در این اخیر به داعش بسیار پیوسته بودن در گذشته و بعدا با این داعش خراسان میپیوندن تاجیکان. واقعا هم بیایم یک بار این رو باید ریشه یابی کنیم. من معتقد هستم که اینجا یک عامل تنها در کار نیست، عامل های زیاده در این مسئله دخالت دارند، ولی یکی از عامل ها این است که جوانی تاجیک در مکتب این گونه تربیت می شود که هر کسی که با او درس داد و با او از مقام بالاتر از مثل معلم، استاد، نمیدونم تربیتگر با او چیزی گفت، او باید قبول کند و این درست است و این شکل تفکر در ذهن اون شکل میگیرد. این ناخودآگاه به همون سمت ساخته می شود ذهن این تاجیک جوان که باید هر چی گفت او بپذیرد. یعنی همون تربیتگر یا معلم یا مدرس یا کسی دیگر، کسی که بالاتر از او از چیزی گفت باید بپذیرد و انا همین جاست که مشکل با وجود می آید و یک تاجیک وقتی می رود در یک جا چند جلسه قرآن می آموزد و بعد او دعوت میکند این شخص همچون معلم و مدرس او رو به سمت یک گروه نمیدونم اکستریمیستی، بر اساس همون تفکر گذشته است، بر اساس همون تفکر دوران مکتبیش است که اون باید برای خودش علاقه اینا قبول میکند و رو به همون گروه ها میارد. این یکی از عامل هاست. برای همین من یک چند چیزی دیگر رو میخواستم راستی اشاره کنم. عامل ها زیادند، البته من و یکی از عامل هایی که میخواستم خیلی عینی است از نگاه من، همین مسئله که شوکت جان اشاره کردن که وقتی که آدم جای نمیابد که یک اندیشش بیان کند، یک اعتراضش بکند کمی، یعنی خفقان، همون سرکوب، محیطی بسته. بیایم یک بار فکر کنیم واقعا هم اگر شما یادتون باشد اکه خوب فکر میکنم خوب یادتون هست که در سالهای گذشته پیشتر از سالهای 2010 اون طرف حتی سالهای 2000 فکر میکنم همین وقتا بیشترین عملیات های تروریستی و اکستریمیستی در منطقه آسیای میانه
از طرف حرکت اسلامی ازبکستان و گروه حزب التحریر انجام میشدن. شما شاید اینا خوب میدونید و اگر در حتی من دنبال این گشتم، در اینترنت من جستجو کردم، بیشترین حرکت های اکستریمیستی و تروریستی از طرف این گروه ها بود و مردم میگفتن که بیشتر ازبک تبارها بودن. و ما توجه میکنیم وقتی میبینیم به همین چیزها، در زمان اسلام کریموف واقعا هم محیط سرکوب مثل تاجیکستان بود، بخصوص بعد از اون حادثه های اندیجان و خیلی محیط کاملا همین محیط بسته سرکوب و همین گونه بود. به همین خاطر از اون طرف به گروه های رادیکالی و به عملیات های تروریستی بیشتر اونها دست می زدن. ولی وقتی میرزیویف آمد و یک آزادی را داد و یک چیزایی را گذاشت که مردم توانستند یک کم خواسته هاشون را مطرح کنند و به مردم حداقل بعضی آزادی های را داد که اونها تونستند نمیدونم در تجارت با دیگران شریک شوند، از دست یک خانواده همه چیز را خارج کردند و به این شکل ها پیش رفت. این شدتی پیوستن ازبک ها به گروه های اکستریمیستی و همچنین عملیات های تروریستی از طرف این ازبک تبارها به شدت کاسته شد. اگر شما همین رو دقت کرده باشید اینو ما شاهد هستیم. ولی بعد از اینکه سرکوب در تاجیکستان به اوج خود رسید، ما شاهد این هستیم که گرایش جوانان به افراطگرایی به گروه های اکستریمیستی بیشتر شد و این یک چیزی هست که دلیلی واقعا هم عینی است. اگر کسی روی این دقت کند این رو به خوبی درک میکند. یک مسئله دیگری که خیلی از نگاه من البته این خیلی مهم است و ما به آن توجه نمیکنیم، ولی حکومت تاجیکستان ناخودآگاه در این سمت رفته است. مسئله این است که تلقین افراطگرایی است. تلقین افراطگرایی به چی معنی است؟ تلقین یکی از چی میگن فرایندی روانشناختی است. تلقین در علم روانشناسی زیاد استفاده میشه در خیلی چیزها و ناخودآگاه حکومت تاجیکستان رو آورد به تلقین افراطگرایی در جامعه ها. اگر شما دقت کرده باشید ما به چگونه این تلقین میکند افراطگرایی را؟ وقتی که حکومت تاجیکستان مثلا شخصیت های معروف مثل محیدین کبیری، مثل علیم شیرزمان، مثل زید سعید، مثل دیگر شخصیت ها را افراطی و اکستریمیست و تروریست اعلام میکند، وقتی شخصیت های مثل ذوقی بیگ سعید امینی، دلیر امام علی، غربتی و دیگران را اکستریمیست اعلام میکنند، این در ذهن یک جوانی نوپخته، نورسیده، یک جوانی ناآگاه چی را شکل میدهد؟ میگوید که اگر اینها اکستریمیست و تروریست باشند پس این کاری بد نیست. الکی این تلقین اکستریمیسم و تروریسم از طرف حکومت در بین جوانان است و اونها را ناخودآگاه به این سمت میبرد که اکستریمیست بودن، تروریست بودن اگر چیز باشد شما را به همین گروه ها دعوت میکنند، این یک چیزی بد نیست، این یک چیزی خوب است و یک جوان در این روند فکر میکند که وقتی که اینا اکستریمیست هستند چون اعتراض داشتن به این حکومت، چون نگاه های انتقادی داشتن، چون مثلا به بعضی از عملکردهای حکومت و مقامات مخالف بودند و اینها به این اکستریمیست و تروریست اعلان شدن، پس اونها این را طبیعی فکر میکنن که این طبیعی است که ما که این عملکرد حکومت رو قبول نداریم با هر گروه اکستریمیستی باید رو بیاریم و عملکرد اون گروه های اکستریمیستی رو هم برای خودشان یک عملکرد درست و سالم میپندارند و این نتیجه سیاست تلقین افراطگرایی، این نتیجه سیاست حکومت تاجیکستان است که این روند رو پیش گرفته است و با این شکل در واقع تلقین افراطگرایی کرده است و این رو ما نباید از نظر دور بداریم. من شاید گفتی اکای علیم بعضی ها با ما موافق نباشند در این زمینه، ولی این واقعیت روانشناسی است و در علم روانشناسی مسئله تلقین برای همه مشخص است.
گروه از تلقین برای انگیزه دادن به مردم استفاده میکند، برای مردم تشویق کردن به یک چیز استفاده میکند. ولی متاسفانه در این شب و روز ناخودآگاه خواسته یا ناخواسته حکومت تاجیکستان در بین نسل نورسی ما به همین گونه عمل کرده ایستاده است و تلقین افراطگرایی میکند به همین شکل. یعنی یکی از عامل‌ها این است که تروریسم رو در نظر مردم هیچ چی نشون میده. یعنی دو تا درست آدمای خوب مثلا گرفت با حکم تروریسم محکوم بشوند. بله، آدمای خوب، شخصانی که مثلا نخبگان ملت، مثلا شخصانی که اونها شخصان عبرتی هستند، حتی مردم با اونها هوس میکرد که کاش مثل همین میبودن. مثلا بله، فرض کردیم زاکبک سید امینی در گروه مدرش صحبت میکرد، از همون مغازه هاش گپ میزد، مثلا گریم چند موضوعهای تربیوی اخلاقی در مثلا در تلویزیون داشت. مثلا یک عموما مردم با پیروی شخصانی که در سیمای تلویزیونی هستند خیلی مایل است با پیروی با آنها، خصوصا با اکتورها، با ژورنالیست ها. و این یک شخصی مثلا خوش اخلاق از زبانش پشه آزار نمی‌یابد و نفری که بینی‌های یک مخورتی چی داشت او را بردن زندانش کردن با جرم افراطگرایی. و یعنی از روی گفته شما برمی‌آید که با مردم یعنی تروریسم رو هیچ یک کار درست نقدشون دادن. یعنی دقیقاً خیلی فکر جالب رو میگم، خیلی فکر جالب رو بابا جان پیشنهاد کردن، دست در نکند. و یعنی یک برنامه بود در یکی از کانال‌های شما که یک جانبدار حکومت، سابق جانبدار حکومت زنگ زد و گفت من یک وقت چاپلوس بودم. یعنی همین واژه چاپلوس رو به یک نوع میفهمید است که جانبدار حکومت حتما چاپلوس باید باشد. یعنی این رو یک مرادف کرد، چاپلوس و جانبدار حکومت. عیناً همین گپ درست است که شاید رنگ همان برادر که معنای واژه چاپلوس رو با پورگی نمیفهمید است، شاید اینا با همین اکستریمیست اعلام کردنشان بسیار از همین کلمه مردم شاید بسیار ناآگاه میماند. و خیلی که شما گفته، من البته که خودم دعوای الگویی ندارم، لیکن اگر جوان بیند که الگوی او اکستریمیست است و تروریست است و این رو یک چیز درست شاید هم بفهمند. یعنی خیلی که او برادر گفت که من یک وقتا چاپلوس بودم، این پگاه خدای نخواسته یک جوان بگوید که من میخوام اکستریمیست و تروریست باشم، چون آدمای بهترین، اگر خوشم غلام 307 قسم 2 قطع زندانی شده باشد، یکی از الگوهای جوانای بدخشان، پس چه بدی بود است در این اکستریمیستی؟ بله، این یک نکته دیگر هم هست اگر دقت کنیم. یکی دیگر از نگاه روانشناسی، البته من بیشتر بعد از اینکه برنامه رو اعلان کردن راست دیگر روی همین فکر کردم یکم از نگاه روانشناسی چی چیزها وجود دارد. من فکر میکنم یکی از عامل‌های دیگر این ناامیدی است در جوانای ما که جوان ما را آماده پذیرفتن همون دعوتی گروه‌های مختلف میکنند. برای چی؟ مثلا وقتی که نگاه میکنیم جوانان ما در تاجیکستان وقتی امروز اگر شما از دلخواه طلبه مکتب بپرسید که شما فردا میخواهید چی بشوید، چی برای آینده چی برنامه دارید، چی آرزو دارید، اون میگه که من میخوام که روسیه برم، مکتب تمام کنم روسیه برم. دلخواه جوان آرزو یا که یکی از آرزوها یا یک هدفش همین است. چرا؟
زیرا که اون میدوند که در تاجیکستان برای اون نه شرایط کاری وجود دارد، نه فرصت یگان فعالیت تجارتی وجود دارد، نه فرصتی اون وجود دارد که اون تحصیل کند و تمام این چیزها را در تاجیکستان میبیند. برای خودش همه درها را بسته میبیند در تاجیکستان و تنها امیدش میشود چی؟ رفتن به روسیه، اونجا کار کردن، پول کار کردن و فکر میکند که اگر پول کار کند برگردد شاید میتوند که یک چیزایی به دست بیارد، مثلا یا اگر در روسیه کار کند مثلا یک شرایطی با وجود بیارد برای خودش در آینده بتونه در اونجا زندگی کند. ولی وقتی میرود به روسیه، در روسیه این رشیزمی که امروز وجود دارد این از وقتش وجود داشت البته در روسیه نسبت تاجیک، چون که ملتی که در داخل در وطن خودش اگر احترام نمیشود هیچ ملت دیگر را احترام نخواهد کرد و دقیقاً همین مناسبت با تاجیکان در روسیه می شود. همون مناسبتی که حکومت خانوادگی رحمان با مقابل این مردم، این جوانا در وطن میکنه، مناسبتی که میکنه، دقیقاً روسیه، همون مقامات روسیه همون مناسبت رو با این تاجیکان میکنه و تاجیک در روسیه هم یک میبیند که اون آرزوهایی که داشت، اون برنامه‌هایی که داشت عملی شونده نیست و میبیند که روسیه هم اون کعبه آرزو آمال و آرزوهایش نیست و در اونجا جز عذاب، تحقیر، شکنجه چیز دیگر نمیبیند و این ناامیدی چند برابر میشود. وقتی جوان تاجیک در روسیه، من این نکته رو برای آن میگویم که بیشتری جوانای ما از روسیه به گروه های اکستریمیستی پیوستند و این گروه های اکستریمیستی همین دولت اسلامی عراق و شام یا داعش بیشتر جوانای مهاجر ما رو از اونجا شکار کرده است و وقتی که یک جوان در وطن خودش تحقیر شده، در وطن خودش تمام امکانات برای او بسته، درها را برای خودش بسته و در وطن ناامید است از وطن و در روسیه هم با این ناامیدی روبرو می شود، با این مشکلات روبرو می شود، الکی اون ناامید از زندگی است و راه برای نجات از این ناامیدی می جوید. به طور طبیعی او در فکری این چیز می شود، در فکر این می شود که راه برای برون رفت از این ناامیدی پیدا کند و وقتی که این گروه ها این جوان رو دعوت میکنن، اون الکی آماده پذیرش هست در ضمیر ناخودآگاه این جوانی تاجیک، الکی زمینه پذیرفتن این دعوت وجود دارد و انا همین جاست که ضربه شدید دیگر را جوانان ما میخورند و وقتی که یک نفر به اونها میآید میگه که تو اگر به این گروه بپیوندی تو میتونی که دنیا را داشته باشی، میتونی آخرت را داشته باشی، میتونی همه چی را داشته باشی، این انتقام خطا از اینها بگیری. وقتی که ناامیدی به وجود میآید نسبت به همون عامل‌های ناامید کننده نفرت هم در وجود این جوان شکل میگیرد و این نفرت نسبت به همون عامل‌های ناامیدی خودش این جوان میبرد به سمت همون عمل‌ها، حتی به خشن‌ترین عمل‌ها هم دست میزنند و نباید ما این را نادیده بگیریم که اگر در همین روند ادامه پیدا کند احتمال این که در داخل کشور هم همین نفرت به یک شکل دیگر بروز کند، به خشونت رو بیارد و با مطرح کردن عملهای خشونت آمیز خودش رو نشان بدهد، بروز بدهد، بعید نیست و این شاید در حال حاضر جوانان ما یک شکل به اصطلاح زیر تأثیری اون عامل‌های جنگ شهروندی یا نمیدونم با یک شکل شاید کمی آرام هستند و رو به افراط‌گرایی نآوردن، دست به خشونت نمیزنند در داخل، ولی در آینده من فکر میکنم که خواستن یا ناخواسته همین عامل‌ها باعث خشونت و افراط‌گرایی در داخل کشور هم خواهند شد و متاسفانه این واقعیت است. من با اکای علی موافقم که شاید بعضی ها با ما موافق نباشند که تاجیکان افراط‌گرا نیستند. تاجیکان ذاتاً افراط‌گرا نیستند، ولی
عامل‌های وجود دارد که تاجیکان را به سمت افراط‌گرایی ঠেলা می‌دهند و عامل‌های وجود دارد که افراط‌گرایی را برای تاجیک یک چیزی خیلی که پیشتر گفتم تلقین میکند افراط‌گرایی را که این چیزی زیاد مهم نیست، از بس که اون می‌بیند که این به این شکل پیش رفته است، طبیعی است، به طور طبیعی جامعه به این سمت، به سمت خشونت کشیده می شود. درست است امروز در داخل کشور یک قدرت به یک شکل دستهای آهنین یا مشت آهنین تا شکل تانسته است اداره کند به بعضی چیزها را که خشونت به وجود نیاید، ولی این دراز نمی رود، بالاخره برمیگردد، خشونت به داخل کشور هم برمیگردد اگر انا همون فضا به شکل تغییر نکند، اگر به مردم امید برگردانده نشود، اگر افراط‌گرایی، تلقین افراط‌گرایی از سوی حکومت خاتمه داده نشود، اگر تحقیر جوانان خاتمه داده نشود و همچنین یکی از عامل‌های دیگر بسیار مهم دیگر این کروپسیا است. شاید ما با بعضی ها فکر میکنن که کروپسیا چه میتونه عامل افراط‌گرایی باشد، ولی من میخواهم یک مثال بیارم، یک به شکل این شرح بدیم. شما فکر کنید یک جوان وقتی که مکتب تمام میکند میرود امتحان میسپارد در یک جا برابر دیگرها و میبیند که در دانشگاه نمیتواند بدون پول، بدون رشوه درس بخواند، یا حتی اگر در دانشگاه درس هم بخواند به یک شکل درس هم میخواند و میرود، میبیند که برای جای کار پیدا کردن باز هم باید که رشوه بدهد. یعنی کروپسیا تار و پود این جامعه رو گرفته است و این علاقه نسبت به همون مقامدار، نسبت به هم نوعش که در اونجا کار پیدا کرده است و این میداند که لیاقت اون آدمی که با این شریک در یک جا درس خونده است و او اصلا سوادی نداشت، او جای کار رو با از طریق خیش و تباربازی، از طریق رشوه به دست میارد و این به دست نمیارد هیچی. یا یک نفر میرود صاحب تجارت و نمیدونم با امکانات اقتصادی خوب میشود در کشور، ولی یک نفری که خیش و تبارش در حکومت نیست یا خیش و تبار کدام یک رئیس و وزیر و کبیر نیست، اون نمیشود، این نفرت رو به وجود میارد و این آهسته آهسته مردم رو به همون سمتی میبرد که آماده است برای انتقام گرفتن از همین گونه افراد برود و برای یک زندگی بهتر یا شکل از بین بردن این گونه کروپسیا و این گونه مناسبت های ناعادلانه به هر گروه های رو بیارد تا که اون فکر میکند که از طریق این گروه های اکستریمیستی عدالت رو به جامعه برمیگرداند و این نبود عدالت، کروپسیا همون نبودن عدالت است. یکی از چیزهایی که کروپسیا در جامعه ما از بین میبرد واقعا همون عدالت و شایسته سالاری است و یک جوان که این را میبیند فکر میکند که از طریق پیوستن به این گروه ها میتواند همون عدالت و شایسته سالاری رو به جامعه برگرداند و این یکی از عامل های دیگر است. بله. از همین صحبت هر دو شما من یک چنین برداشت کردم که بعضی از همین برداشت هایم سوال های به میان آمد. حالا انیقترش 2 تا سوال به میان آمده است، میخواهم از هر دوتان بپرسم. پیشتر چند سال پیش واهمه های حکومت وجود داشت درباره تروریسم. مثلا گریم از فلان حادثه تروریستی پیشگیری کرده شد، از فلان نقشه مثلا گریم تروریستی خونسا کرده شد. همین خیلی واهمه ها وجود داشت، خود تروریسم وجود نداشت. مثلا در تاجیکستان هر سال حکومت اعلام میکرد که وزارت کارهای داخلی اعلام میکرد که چند همون کوشش های دست به تروریسم زدن جوانان رو پیشگیری کرده است، اما خودی چی نداشت. برای ثابت کردن چنین کارهایش هر سال 1 تا نیم تا مثلا گریم حکومت سپکتاکل میساخت.
برای اینکه ثابت کنند که هرچند وجود دارد یگان تا اسپکتاکل تشکیل میکرد و با همین ثابت میکرد که واقعا وجود دارد، اما در اصل فقط واهمه‌اش وجود داشت و خودش وجود نداشت و همه میدونستند. و اما امروز این به یک علاقه با واقعیت تبدیل یافته شده است. یعنی واقعا مثلا ما دیده شدیم که حادثه‌های تروریستی روی داده شدند. اکنون به این فکر نظر شما چی است؟ یعنی حکومت آهسته آهسته، یعنی این خواسته حکومت بود که اول واهمه کرد در تن جامعه جهانی شناند و مردم رو به همین سو روانه کرده آورد و یک واهمه ها، یعنی سر و صداها به واقعیت اومده تبدیل یافت. یعنی هم ذهن جامعه بین المللی اومده شد و هم اصلا طرز بس تله داده شد که جامعه واقعا به همین اومده رسید. این یک طرفی مسئله. دوم چیزی که من میخوام از هر دو شما بپرسم، شاید این به اختصاص شما دخل نداشته باشد، لیکن شما که مثلا همچون سیاستمدار، همچون یک شخصان فعالان سیاسی طول چندین سال از فعالیت میکنید، شاید این یک جنبه سیاسی هم داشته باشد که چرا همین جوانان تاجیک در ایران با کارهای تروریستی دست دادند، در اروپا دست دادند، در مسکو دست دادند، مثلا رفتن 2000 در عراق، مثلا گریم شام، مثلا در سوریه جمع شدند، دست به حادثه‌های تروریستی زدند. اینجا یک دیکتاتور ما داشتیم که او زود نفس کشیده ایستاده است، یگان پشش رو یگان کس پیش نمیگوید. هم سوریه هم مثلا گریم همین کشورهای عراق ده ها برابر شرایط زندگیشون از ما آسایشته تر بود، بهتر بود، خوبتر بود. مثلا اونها پسابیه که مردمی مثال گریم سوریه میگرفتن، ما در خواب شبمون ندیده بودیم، مردمش میگرفتن در خواب شبمون ندیدیم. و حتی مثلا گریم کشورهای اروپایی که اومده اینها به حادثه‌های تروریستی دست داده ایستادن، مثلا گریم آزادی دینی که مردم اروپا دارن، مثلا گریم آزادی‌های دینی که در اروپا وجود دارد، در تاجیکستان مثلا گریم یک نیمش وجود ندارد، از ده یک کیسهش وجود ندارد. یا بعضی مثلا شرایط‌های اقتصادی که در روسیه وجود دارد، حالا از اون مردم ما، تاجیک‌های ما شهروندیش رو گرفته و هم با راه‌های دیگر در اونجا زندگی رو برگزیده، در اونجا زندگی کرده ایستادند، ندارد تاجیکستان. آخر همون چی به همه ترور میزیبیدگی شخص در خود همین تاجیکستان وجود دارد. چرا همه این رو میمونه؟ این کسانی که رو به تروریسم آوردگی هستند، همین چیزهای داخلیشون یا همین خواسته هایشون رو در کشورهای دیگر رفته به اجرا میرسونند. چرا این چنین است؟ من میخواستم هر دو شما بپرسم. اکی علی، بعد اکی بابا جان حاضر گپ زدن، کمتر دام گیرم، بعد اکی علی. تاجیک دست به کار شد. عموما در همین هر ملت می شود آدمان پیدا که آمادند به چنین یک عملیات جنایتکارانه، وابسته به اون نیست که او عمل جنایتکاری پوشش ایدئولوژی دارد یا نه. یعنی جنایتکار هست، قاتل هست، آدمی که خب یک روز یک مقامدار قزاق زنش رو کشته است، یعنی خیلی یعنی زیاد میشه. لیکن یک بدبختی که در جامعه تاجیکستان است، آن را ما در مدت‌های آسایشته، در روزهای آسایشته نمیدیم. ببینید در جامعه ما دو دشمن برای تاجیک خلق شدگی هم. دو دشمنی اشدیه که نسبت آنها نفرت پراکنی زیاد از در بین قشر زیایی تاجیک هم کوریده شده است و قشر زیایی تاجیک چنین نفرت پراکنی را دارد. این یکم
بدبینی مذهبی، یعنی تعداد بزرگی توجیکا از یک طرف اونها رو با یک ایدئولوژی خب چی بگیم راسیستی هم یک نوع تربیه کرده ایم از طریق رسانه ها، از طریق علما، از طریق خب زیایان ما، یک نوع اونها رو یعنی راسیست چی میگن نژاد پرستی تربیه کردیم. یعنی برای اونها نژادشون بسیار مهم است، آریایی بودنشون مهم است و در این جا ما با ایران خویش هستیم، با ایرانی ها برادر هستیم، یک قوم هستیم، یک ملت هستیم، یک زبان هستیم و از طرف دیگر چنان نفرت به اعتقادمندان اهل شیعه داریم که یعنی این حتی پرزیدنت در برآمدش آدم را به 25 سال زندان محکوم میکند و اساسی جرمش رو شیعه‌گرایی مینامد و عاقبت این آدم را در زندان سر میبرند و اکثری همان نفرت پراکن ها این را از این حتی استقبال میکنند. و دویم نفرت پراکنی قومی که است نسبت ترک تبارها و ترک قوم ها و ازبک و قلق و نمیدونم یک غلط چیز صفت های را داده ایم با اونها و اونها که حال جامعه ما هستند. در اینجا ما نفرت پراکنی داریم و اگر تاجیک با یک خشونتی گروهی، یعنی با یک خشونت بر اساس بدبینی گروهی اساس یافته دست زند، در اینجا دو گروه اساسی شاید مورد نشان قرار میگیرند. این یک اعتقادمندان مذهب اهل شیعه باشد و دویمش قوم از نماینده قوم های ترک تبار باشد و سیومش یک نفرت پراکنی که در تلویزیون های روسی و در جامعه خب جنایی سابق شوروی پراکنده شده است. این با اقلیت های خب چی میگن اونو را اقلیت های جنسی میگن. همین سه گروه است که مورد نفرت پراکنی در جامعه شدند و اگر تو خدای نخواسته توجیه که دست به دهشت افکنی زند، برای او علاقه نشانه ما زیاییان برای او گروه های را که آنها ارزشی یعنی بدبینی داشتن ما برای آنها آماده کرده ایم و خوشبختانه اون چیزی که تاجیکان رو تا به همین روز خود باز زیایان تاجیک متهم میکنن به افراطگرایی، خوشبختانه تاجیکان آنقدر افراطگرا نیستند اگر نه با همین علما و دانشمندا و زیایای ما با همین نفرت پراکنی هایی که در شبکه اجتماعی نسبت مذهب های دیگر و نسبت قومیت های دیگر از شخص های برومند ملت میشنویم، ما علاقه باید هر روز رنگ پاکستان یک انتحاری را می داشتیم که یا با یک شیعه خود را می ترکاند یا با یک ازبک خود. خوشبختانه ملت تاجیک، جوانای تاجیک نیستند افراطگرا. این یک چیز داغ را بالای
خودمون بالای خودمون بار کرده ایستادیم که خب خدای نخواسته این به واقعیت شود. ما خیلی نشانهایی را برای همین افراطگراها مهیا ساختیم. نشان دادیم که کی دشمن است، کی غیر دین است، کی غیر قوم تاجیک است، کی دشمن تاجیک است. فکر شما چی است اکای بابا جان؟ من فکر میکنم راستی در مسئله اول وقتی شما اشاره کردید، من فکر میکنم که حکومتداران ما در همین قضیه آخیره که در روسیه رخ داد یک چیز کمی هم باشد شاید درک کردن، همین که با افراطی معرفی کردن ملت تیشه بر ریشه ملت و دولت تاجیکستان زدن. فکر میکنم اینا فکر میکنم کمی اینا درک کردن و به همین خاطر بود که اول شما اگر دقت کرده باشید اعلام کردن که در وحدت 20 نفر رو در پیوند با حادثه روسیه شده بازداشت کردن، بعد اومدن بعد چند مدت تکذیب کردن. یعنی من از همین نشان دادها فکر میکنم که اونها کمی درک کردن و بعدا این در آخر وقتی که سراج الدین اسلوف وزیر خارجه تاجیکستان بله در صحبت آخرش شما شاهد بودید که چگونه واکنش کرد. یعنی این هم حداقل امیدوار هستم که این اشتباه خود درک کردن و درک کردن که با دست خود ریشه به تیشه ملت و دولت زدن و این شاید که یک قدم باشد که برای یک نمیدونم حداقل ملت رو از این بیشتر بدبخت نکنم. ولی در مسئله دومی که شما گفتید که چرا در دیگر کشورها همین عملها انجام شود ولی در داخل تاجیکستان نه، از نگاه من این یک دلیل دارد. فقط چی دلیل؟ برای اینکه در داخل تاجیکستان هیچ گروه متشکل تروریستی وجود ندارد که این جوانان رو استخدام کند و اونها رو به این کار وادارد. یا خود همین مقامات همین رو تشکیل میکنند که در دیگر جاها آن عمل میکند بر ضد خودشون نمیکند. یعنی همین با مقامات روسیه، مقامات امنیتی تاجیکستان در همین صحنه‌سازی ها یک جایند و امان همه ببینید همین یک احمق داعش است که همیشه ازارات های را به فایده خودکامه های آسیا مرکزی و روسیه انتشار میکنه همیشه. یعنی همین داعش از بین رفت. امروز برند داعش را فسبه روسیه و مقامات امنیتی تاجیکستان و قرقیزستان و ازبکستان صاحب شده. یگان داعش دیگر در دنیا وجود ندارد. یعنی برند داعش را مقامات های امنیتی صاحب کرده شدند. بله. دقیقاً من در همین باره اکالی میخواستم امروز اتفاقا من یک مصاحبه زمیر کابولوف رو با یکی از خبرنگارها خوندم، نماینده ویژه پرزیدنت روسیه در افغانستان. زمیر کابولوف یک مصاحبه داشت و در مصاحبه دقیقاً میگوید که وقتی که داعش در افغانستان در عراق و شام شکست خورد ما با امریکایی ها گفتیم که در داعش خراسان چنین شکل میگیرد و اونها توجه نکردن و به شکل کابولوف
میگوید که داعش خراسان پروژه انگلوساکسن ها است، ولی در واقع یک بار اگر نگاه کنیم، من یک لحظه من همین چیزی در کجا بود دیده بودم، دقیقا همین است که میگه که وقتی که این داعش در عراق و شام شکست خورد، پروژه دیگر شکل گرفت به نام داعش خراسان. اینا میگه که چیزی انگلوساکسن ها است، ولی من فکر میکنم که با گفتی اکای علیم هست، زیرا که در شکلگیری داعش در عراق و شام هم بیشترین نیروهای در داعش پیوست بودن که از حکومت بعثی عراق بودن. در نیروهای داعش بر اساس اون چیزایی که در تحقیقات ها من مطالعه کردم و دنبالش گشتم، بیشتر کسانی بودن که در حکومت بعثی عراق فعالیت کردگی بودن، عضو ارتش حکومت عراق بودن. اونها پیوسته بودن به داعش. اونها اکثرشون هم در روسیه تعلیم گرفته بودن، یا اینکه از چیزهای چی میگن، از تعلیمات مخصوصی روسیه در همون خود عراق گذشته بودن و این نمیتونه یک شکل یک چیزی عادی باشد. و بعد از اونم که شما خوب میدونید که پیوستن گلمراد حلیموف با اون گروه به شکل از تاجیکستان و به شکل مرموز، حتی که همسرش و اون پیوست هیچی چی نشد و تا حال معلوم نیست که مرده است زنده است کجاست، تا حال هیچ کس نمیدونه. اینا همش فکر میکنم تصادفی نیست و واقعا هم یک به شکل اگر چکلی که علیم گفت، من فکر میکنم که در تاجیکستان یک گروهی متشکلی اکستریمیستی تروریستی وجود ندارد که جوانها را بگیرد و در اون داخل به اصطلاح برای هدفهای خودش استفاده برد، و یا اینکه همون مقامات این پروژه اونهاست که اونها خودشون میدونن که این جوانان باید در جای به همین چیز گرفتار شوند، ولی نه در تاجیکستان و شاید بیرون از اون. و این یعنی برای گفته هاشون تصدیق شدن در جای مثلا گریم این کارها شود، یعنی شب بوده ها یک کم در تاجیکستان بوزد، سال ماه در 2 سال 3 سال یک مرتبه یگان سپکتاکل باید ساخته شود، اما برای تصدیق این گفته ها در جامعه بین المللی باید در دیگر جاها این حادثه ها روی تیه. همین مسئله است. یعنی این یک نمود خودی مثلا گریم همکاری حکومت با تروریستو نیست. یعنی اداره این یک نمود اداره یا همکاری تروریستو نیست. این یک موضوع نو بحثی شد و این خیلی دامنه‌دار است. در یگان گروه متشکلی بین الخلقی جنایی وجود نداشته است که مقامات قدرتمندا، مقامات جاسوسی قدرتمندا در آنجا چیز نداشتند، تأثیر خود را نداشته باشند. یعنی یک نوع یا مقامات جاسوسی امریکا یا اسرائیل یا روسیه یا انگلستان یا هر چاره اینها در این گروه های چیز بگوییم تروریستی باشد، گروه های متشکل جنایی بین الخلقی البته که وارد است، البته که در آنجا اون را زیر نظارت دارد و که وقتی که در کار شود از همون فشنگاه استفاده میکنن. حالا دیگه قریب که خلاصه هر دویتون هم گرچند که صحبت ها جداگانه هستن، فکرها از هم فرق میکنن، لیکن خلاصه هر دویتون هم
در نهایت قریب یک خیل برآمده شده است. یعنی در تاجیکستان عموما تروریست وجود ندارد و این شکل گیریش هم قریب که وجود ندارد و این یعنی همین حادثه های تروریستی که از جانب تاجیکستان در کشورهای غیر، یعنی در کشورهای غیر تاجیکستان در خارج عملی میشوند با راه‌های سنی، یعنی راه اندازی میشوند و یعنی ما حالا در همین من حیران شدم اینجا ما حالا از این واهمه هایی که مثلا بگیم تاجیک‌ها رو به تروریسم آوردگی هستند عامل هایش رو جستجو داریم که عامل هایش چی باشد. حالا ما خلاصه برداری کرده شدیم که نه تروریسم یعنی رو به تروریسم آوردن یعنی تاجیکان نه به حدی است که باید واهمه کرده شود. من همین خیلی خلاصه گرفتم. حالا تماشابینان این برنامه ما چی خلاصه گرفتن نمیدونم. به حد واهمه‌ای که در جامعه بین المللی به میان آمده است به این حد، یعنی از روی گفته شما خلاصه کرده من این است که به این حد تروریسم در تاجیکستان عموما در جامعه ضمیر تاجیکان وجود ندارد. بعضی از واهمه ها به طور سنی است. یعنی من اینجا میخواستم در این برنامه وابسته به همین واهمه هایی که در عرصه بین الملل به میان آمده است عامل های یعنی رو به تروریسم یعنی چیز رو واقعیت بدونم من که واقعا تاجیکان رو به تروریسم آوردگی هستند. شخصا من این رو واقعیت میدونم و اینجا در این برنامه من میخواستم با شما عامل هایش رو جستجو کنم که چرا این طور باشد. شوکت جان شما برداشتتون شاید کمتر فرق کند اگر من چی باشم. من برای چی گفتم که تلقین افراطگرایی در این باره صحبت کردم. یعنی من بر این باور هستم که حکومت یک گروه جوانای ما را به سمت افراطگرایی تیله داده است و این یک گروه جوانای ما به حرکت‌های افراطی پیوستن رو آوردن و اینا نباید ما در واقع ما نباید اینا نادیده بگیریم. ما صورت مسئله رو باید پاک نکنیم. با پاک کردن صورت مسئله حل نمی شود. مشکل وجود دارد، باید دنبال راه حل گشت. برای همین گفتم که حکومت اینا درک کرد که همین کارهایی که کرده است باعثی ریشه زدن به تیشه دولت و ملت شده است و شاید که برای همین من این از نظر من همین چند چیزایی که در حرکت هایی که در آخر از حکومت سر زد من فکر میکنم این باعثی اون شد این همین دلیل اون است که خودش درک کرد تا حدودی. و دیگه مسئله این است که ما میدونیم میخواهیم یا نمیخواهیم همینه که در ایران، در افغانستان، در روسیه، در ترکیه، در آلمان، در تاجیک ها دست به این عمل ها زدن. این دیگر برای کسی پوشیده نیست. ما نباید اینا بگیم که نه اینها نیستن، ما حق نداریم. اگر ما اینا انکار میکنیم، مسئله را انکار میکنیم، نمیتونیم اون حل کنیم. ولی گفتم چگونه که من پیشتر گفتم از عامل ها همین عامل ها هستن، ناامیدی، نمیدونم تلقین افراطگرایی از جانب حکومت و چیزهایی که وجود دارد. ما باید این عامل ها رو پیدا کنیم و اونها رو برطرف کنیم و این است و فکر من، نه اینکه مسئله اصلا وجود ندارد. ولی حکومت تاجیکستان از این در این روند پیوستن جوانان ما به گروه های افراطی حکومت دست دارد. حکومت گناهکار است. حکومت یکی از عامل های اون همین بعضی رفتارهای حکومت است و باید اون ما پیدا کنیم و اون حل کنیم، نه اینکه ما کلا بگیم که این چیز وجود ندارد. واقعا من فکر میکنم وجود دارد و این وجود داشتن در این با وجود آمدن اینها حکومت دست دارد، یا نگویم که دست دارد، بگویم که بعضی از عملها یا رفتارهای حکومت هم باعث عامل همین پیوستن است.
اگر چی میتواند حکومت چکلی که اکا علیم هم گفتن دست هم داشته باشد و باید شکل همین احتمال دست داشتنی دست داشتنی همین مقامات تاجیکستان، همین رژیمی که در تاجیکستان حکمرانی میکند، من دست داشتنش رو در همین تروریست شدن یا که تندگرا شدنی تاجیکان از احتمال دور نمیدونم. چرا؟ حالا ببینید انا همینجا نشستیم، اهل نماز هستیم، اهل روزه هستیم، الحمدلله مسلمان هستیم، لیکن همین تندگراهای ما علاکه حکم ما رو به مرتد به کافر برآوردگی هستند. یعنی این چی مضمونش چی است؟ علاکه خونی ما برای اونها حلال شدگی است. یعنی میتونم ما رو در کوچه در پس کوچه در خیابان بقپند بکشن، خونمون حلال شدگی است. این واقعیت است، در صحبت هاشون گوش میکنیم میشنویم. این یک واقعیت روز است. یعنی این او کروکوسیتی نیست که مثلا کشتن نکشتن بودن نبودن گفته فرق شمی اونهایی که بازداشت کردن مثلا گیریم اونها نبودن بودن گفته شینیم. این یک واقعیتی که عروض میشنویم. ما مرتد هستیم، ما کافر هستیم، حزبی هستیم، خونمون حلال شده است. یک واقعیت است که هر روز میشنویم. بله. اما همین هایی که برای چی ما میگم که مقامات تاجیکستان دست دارد، ما برای اینها خونمون حلال است، ما مرتدیم، ما کافریم، برای اینها برای حکومت تاجیکستان ما برای حکومت تاجیکستان اونها نه، همین هایی که حکومت ما رو برآوردگی هستند اونها تروریست نیستند. برای حکومت تاجیکستان ما تروریست هستیم. نگاه کردید، یعنی اونها از یک سرچشمه آب میخورند و ما در روی خطهای بین المللی همچون تروریست یا همچون مثلا با ماده های تروریسم و اکستریمیسم اینها در مثلا پایگرد بین المللی قرار داده شده است. روی خط ما به روسیه داده شده، به چند کشورها داده شده است. من چند مبالغای همین عقیده و همین اندیشه قتل رسانه کافرش گوی مرتدشگوها در همین روی خط وجود ندارند. من تفتیش کردم. بله. شوگا جان 60 دقیقه ما اینک 90 شده ایستاده است. گفتن که 60 دقیقه پیرش کنید. به من گفتن که بسیار برنامه معقول شده ایستاده است، 60 دقیقه پیرش کنید. برای همین من دیگه بی‌پروا شدم. اگر یکان چی باشد بیاید خلاصه گیری کنیم مایلش در این 8 دقیقه دیگر خلاصه گیریش کنیم. حالا ببینید یک عجایبات است. انا همین هایی که عقیده و اندیشه های تروریستی، اکستریمیستی، تکفیر، قتل، کشتار همه اینها را مثال بریم پهن میکنند، اینها دوستی حکومت هستند. یک در یگان روی خط های تروریستی، اکستریمیستی در یگان روی خط هاش همین مبالغه‌اش نیستند. و همین نفرایی که به مثلا گریم اعتدال دعوت میکنند، در مثلا در وسط بودن دعوت میکنند و به تندگرایی نرفتن دعوت میکنند و عموما از همین عقیده اندیشه های تندی حکومت داری با این راه های مثلا گریم سرکوب و با راه تند دولت داری کردن رژیم تاجیکستان ضد هستند. حالا برای حکومت تاجیکستان اینها تروریستند، برای اینها برای این چیاش برای ایناش ما مرتد و کافر هستیم. هر دو از یک سرچشمه آب خورده شدن. یعنی چطور میشد یک کسی مثلا من هیچ نفهمیدم همین چیز رو. برای همین میگم که اگر مثلا گریم حتی این عقیده های اندیشه های تندگرایی مثلا گریم در تاجیکستان در رژیم تاجیکستان هرچند مثلا گریم جانبداری کرده نمیشود، لیکن ضدش هم هیچی نیست، وجود نداره، یکون کار وجود نداره ضدش. همین ضدیت جانب مخالفین جانب اونها روانه کرده شده است که تمام کشورهای دنیا بغیر از همین روسیه و چیاشون تمام کشورهای دنیا ما رو همچون یک چی معتدل شناختن. مثلا گریم از همه تمام برنامه فکر اندیشه هامون با خبر هستن، قبول ندارن گفته های تاجیکستان. من همین چیز رو نمیفهمم. خب بر یک کدام حکومت خودکامه نباشد، برای این حکومت خودکامه چنین مخالفین راحت ترند، چنین مخالفینه که اونها افراطگرا باشند، اونها محکوم تمام جامعه جهانی باشند
شوروی برای خود یک مخالفین را خودش ایجاد کرد. حکومت شوروی آن را میگفتند عالم جنایی و همه میدانستند که عالم جنایی یعنی انتخاب بین عالم جنایی بود و حزب کمونیست بود. امروز مقامات تاجیکستان انتخاب گذاشتند بین خب حکومت خودکامه یک عمره رحمانوف و خب اکستریمیست و تروریست. و اگر دقت کنید روسیه و همه کشورهای خودکامه منفعت دار هستند که چنین یک چیز الटरनेटिव را برای مردم پیشنهاد کنند، اول خلق کنند و بعد مردم رو متقاعد سازند که دیگر الटरनेटिव وجود ندارد و این خیلی برای اونها راحت است و تقریبا همه یعنی رژیم ها تا به همین روز موفق شدند که یک چنین دیوی رو برای جامعه پیدا کنند و از آن مردم رو بهراسانند. و حاضر که شما میگوید که عامل ها، ما از عامل ها از ابتدا گفتیم، یعنی عامل ها این چی است؟ آزاد نبودن شهروندان، آزاد نبودن شهروندان، اندیشه شهروند، تفکر شهروندان، یعنی او شهروند باید در معنیش آزادی نداشته باشد، او باید در وجودش آزاد نباشد و با این موفق هم شدن که مردم در ضمیرش آزاد نیست و اون مردمی که در ضمیرش آزاد نیست یک وابسته رژیم خودکامه یعنی تتالیتار میگویند، او قربانی سکته های تتالیتاری میشه، یعنی تتالیتار سکته میگن. اون میآید برای او حاضر گفتیم که تفکر انتقادی، او تفکر انتقادی ندارد، برای او یک استاد در کار است، حتما استاد برای او در کار است، یا او استاد فرموده رمضان رحیمزاده همون اونگاردش باشد، یا یتیموف همون افسران یتیموف باشند، یا او یک افراطی دیگری که در یگان منبر آنلاینی برآمد دارد و دیگر او قبول کرده است که او اراده او الکی آماده شده است که بجای او تصمیم باید بگیرند، بجای او فکر کردن آدم وجود دارد، او فقط اجرا کننده باید باشد. او را از کودکی برای اجرا کننده بودن آموزاندند. او اجرا کننده است، او فکر نمی کند، او اندیشه مستقل ندارد. برای او استادش میگوید که چی حقیقت است، چی درست است، که دوست است، که دشمن است، که ارزش زندگی را دارد و که ارزش زندگی را ندارد. یعنی حتی شخصانی که تاجیکان رو با چنین کارهای وحشت افکنی استفاده میکنند، الکی از روی گفته شما برداشت من همین است که الکی جامعه تاجیکستان رو آنها تحلیل کردند که جامعه تاجیکستان چگونه جوان تولید میکنند و چگونه جوان تربیت میکنند و تربیت نسل نورز در تاجیکستان چگونه است. یعنی آنها در کنار خود آدم را جمع میکنند و چرا تاجیک راحت ترین نشان است، یعنی آسان ترین نشان است. ما درباره تلاش نسبت همه میشود. اما استادی که پیدا شده است در شبکه‌های اجتماعی، او برای همه پیام میدهد، لیکن او پیام را همین تعداد مردم قبول میکنند که او را جامعه او آماده کرده است برای قبول چنین پیام. درست است. تشکر. اکی بابا جان بفرمایید خلاصه گیری.
صدا نیست. ما نمیتونیم یک عامل مشخص تنها برای این قضیه معرفی کنیم. این عامل های زیاد دارد. فقط چگونه که اکاریم هم اشاره کردن، تمام عامل های سیاسی، اجتماعی، اقتصادی، روانی، فرهنگی، اینا خیلی زیادن. روی این باید که مطالعه بیشتر شود، باید که تحقیقی بیشتر شود و میتواند ما حالا با شکل کلی اگر در یک نگاه اولیه با این عامل هایی که اشاره کردیم، اینها میتوانند عامل های با اصطلاح عامل های مؤثر باشند، ولی شاید باز هم عامل های اصلی چیزی دیگر باشد. ما باید برای این بیشتر فکر کنیم و من بر این باور هستم که میتوانند تاجیکان در میان تاجیکان افراد زیادی هستند که میتوانند برای پیشگیری از این افراطگرایی کارهای زیادی را انجام دهند، ولی انا همون سیاست سرکوبگرانه باعث شده است که این افراد، این گروه ها، مثلا شما هیچ برنامه از پروفسورها، از زیایان تاجیک درباره افراطگرایی نمیبینید، بلکه ما همیشه یک اقدام هایی را میبینیم که این اقدام ها میتوانند که باعث به اصطلاح چی میگن جریحه دار کردن احساسات یک گروه دیگر باشند و اونها را دوباره به سمت آن همون افراطگرایی تله بدهند. و مثلا خیلی از چیزها هست که خیلی از عملهای هست که در همین سمت مثل که عمدن روانه کرده شدند و اینها میتوانند باعث مشکلات آینده، مشکلات زیادی دیگر در سمت افراطگرایی در آینده برای ملت ما باشند متاسفانه. ولی من فکر میکنم که در بیرون کشور هم ما افرادی کم نداریم، میتوانند اونها هم درباره افراطگرایی تحلیلی بیشتر کنند، مطالعه بیشتر کنند، بیشتر به مردم راهنمایی کنند، بیشتر عامل‌ها را گوشزد کنند. اگر من باور دارم اگر جوانان ما از واقعیت‌ها آگاه شوند، اونها بدونن که در پشت این بازی‌ها مثلا چگونه که ما در اینجا تحلیل کردیم، بعضی چیزها را فکر کردیم، بروش اشاره کردیم، یک گروه های دیگر ایستاده است، یک نمیدونم شاید مثلا اونها بازیچه دستی بعضی مقامات هستند. اگر این درک کنند جوانان ما به این سمت نخواهند رفت و این میتواند که یکی از وسیله های پیشگیری باشد و عامل های بیشتری را میتواند که در آینده آشکار هم کند. یعنی یک کمتر سرکشی را باید ملت تاجیک، جوانان ما یک کمتر سرکشی را هم باید یاد بگیرند، بله یعنی نه گفته توانستن رو هم یاد گیرند. سرکشی من باز تاکید میکنم، همون صحبتی که کردیم شوکت جان، در مکتب به ما یاد نمیدهند که ما نظر خودمون داشته باشیم. برای مثال من یک مثال عادی بیارم. در مکتب وقتی که دختری من مکتب میرود، در مکتب میگه که در اینجا من میگه نو فهمیدم که در این مردم میگه نه گفتن یه چیز عادیه، اگر نه بگی هیچ کس خفه نمیشه. میگه اینجا معلم این با معلمه بحث میکند، با معلم بحث میکند، نظر خودش میگه، مطرح میکند و ولی میگه که اینجا اگر بیا کسی چیزی بگه نه بگی اینو خفه نمیشن. ولی میگم با دقیقاً همین گپ میگه، چون که ما چند روز پیش در عید یک جمعیت تاجیکانه داشتیم، این برداشتش از همون عید شده است، از در جمعیت تاجیکی. میگه ولی تاجیکا یک آدم اگر حتی نگویی یکم نفهمیده، اگر میگه خیلی گپش نفهمی و نشنیده باشی هم اون ناراحت میشه. میگه ولی میگه در اینو اگر نمیگویی هم ناراحت نمیشن آدم‌ها. برای همین میگه یکم ما چی داریم؟ میبینیم که این طرز تربیه ما است، این تربیه تاجیکی است. این ما در مکتب هامون به همین شکل کودکمون طلبه را تربیه میکنیم که اون باید که حتما گپی معلم گوش کند، هر چیزی که با او گفته میشود او درست است، اون باید اون بپذیرد و فقط همون چیزی را بگه که معلم گفته است و حق ندارد که نظر خودش بگه. هیچ وقت نظر خودش پرسیده نمیشود. به همین خاطر
من فکر میکنم که این هم با یکی از قاتلان تفکر انتقادی در نسل نورس ما است و این عامل ها باید در نظر گرفته شوند و فکر میکنم که تو آیسته آیسته اینا شکل میگیرن، چون که من چگونه که مثال از فرزند خودم میارم میبینم الکی در اینها شکل گرفته ایستاده است. من و همچنین از طریق اینترنت میتوند این در داخل تاجیکستان هم الکی به گونه دیگر شکل بگیرد، زیرا که امروز دیگر تاجیکستان از شبکه اینترنت جدا نیست. میتوند که بیشتر نورسان ما با دسترسی به اینترنت آیسته آیسته میتوانند به این چیزها پی ببرند، این واقعیت ها را درک کنند. این ارزش ها در جامعه ما حداقل از طریق اینترنت، از طریق برنامه‌های مثل این برنامه و برنامه‌های دیگر میتواند به نسل نورس ما تلقین شود، رسانده شود، بیان شود، ارائه شود و نسل نورس ما برای خودش هم در اون تفکر انتقادی شکل بگیرد، هم به اصطلاح قدرت تحلیل در نسل نورس شکل بگیرد و بتواند برای خودش اگر قدرت تحلیل و تفکر انتقادی شکل بگیرد، این اعتماد به نفس همون نورس و جوان رو بالا میبرد و من فکر میکنم که آیسته آیسته اینها از طریق اینترنت میتواند و دیگر برنامه‌ها میتواند به جامعه ما وارد شود و در آینده امیدوارم که جوانای ما، نسل نورس ما از چنین مورد سوء استفاده قرار گرفتن ها حفظ میشن. تشکر زیاد به شما و هر دوتان، واقعا خیلی برنامه خوب گذشت. تماشاگران گرامی، در مهمانی ما بودن، در مهمانی این برنامه بودن اهل صحبت ما علیم شیرزمانوف، سیاستمدار، معاونی رئیس پیمان ملی تاجیکستان، باباجان قیومزاد، روانشناس، فعال سیاسی قرار داشتن و از صحبت ایشان خیلی من شخصا خودم بهره مند شدم و امیدوارم که به شما هم این برنامه پسند آمد. به هر دوی شما برادران گرامی، استادان بزرگوار، به هر دوتان تشکر میکنم و امیدوارم که در برنامه‌های آینده هم انشالله دعوت ما را میپذیرید وابسته به موضوعهای مختلف و باز هم در اینجا صحبت خواهیم کرد. شما سلامت باشید هر دوتان. سلامت باشید. تشکر زیاد به هر دوتان. تماشاگران عزیز، همینجا برنامه ما با آخر رسید و از یکایک شما احترامانه خواهش میکنم که فکر و نظرهای خودتان را درباره برنامه امروزه لطفاً نویسید، در کامنتاری ها نویسید. حالا ما را 651 نفر تماشا دارن، خواهش میکنم هر یک نفر در زیر یک تاگی نظر نویسته درباره همین برنامه، نظرتان را نویسته، بعد از برنامه خارج شوید و حتما اقلا به یک دوستتون همین برنامه را بفرستید که او هم تماشا نکرده نموند و فکر نظرش را او هم بگوید و خواهش کنید که برنامه را تماشا کن و فکر نظرت را نویس. فکر نظر شما و دوستان شما و اهل تاجیکستانیان برای ما خیلی مهم است و دوستان عزیز خواهش میکنم از یکایک که شما که تکمه لایک را، تکمه پسند را پخش کنید. این باز هم یک خدمت شما بر آن است که این برنامه به تاپ میبراید و دیگرها به زودی در این برنامه را دریافت میکنند و تماشا میکنند، از این فکر و نظرها آگاه میشوند. اگر همین برنامه پسند شما باشد، کوشش کنید که نفران زیاد تماشا کنند، بس نفران زیاد فرستید و حتما نظرتان را نویسید و تماشاگران عزیز برنامه‌های دیگری ما را پیگیری کنید. به کانال پیمان لایف آبونه شوید. آبونه شدن به کانال پیمان لایف فراموش نشود و آخرین خواهش من از شما این است که در نظر نویسی این رو هم فراموش نکنید که چی موضوع ها رو میخواهید در همین
برنامه ما بررسی شود لطفاً پیشنهاد کنید و حتما ما بررسی خواهیم کرد. یکایی که شما را به خداوند کریم منان میسپارم. در پناه خدا باشید تا دیدار دیگر. خدا نگهدار. السلام علیکم یک بار دیگر و رحمت الله و برکاته.